ساعت 4 صبح است. با افروختن گلخان رمزی در باغ غلبه پایتخت تنتنه‌های عیدانه بخشیده به جشن نوروز آغاز شدند. دوستداران این عید بین‌المللی از کشورهای حوزه نوروز همراه با ساکنان پایتخت با رقص و سرود اجدادی این تنتنه‌ها را گرم می‌کنند. جشنی که تقریباً تاریخ 6000 ساله دارد و این شب و روز آن را در ده‌ها کشور دنیا تجلیل می‌کنند. بهزاد بلور خبرنگار BBC برای دیدن و انعکاس نمودن نوروزی مخصوص به تاجیکستان آمده است. او میگوید تاجیکستانیان از هر مردم دیگر جشن نوروز را فوق‌العاده تجلیل می‌کنند. آرزوی خیلی از ایرانی است که در ایران چنین مراسمی ببینند، چون چنین چیزی در ایران نیست و اینکه شما به این شکل با نمایش، با ایجاد آتش برگزار میکنیم بسیار زیباست. اصلا به خاطر من نخوابیدم که ساعت 3 بیام اینجا اینو ببینم، فیلم بگیرم، به ایرانیان نشون بدم. بعد مراسم گلخن افروزی تنتنه در باغ‌های بزرگ پایتخت ادامه نمود. در باغ فرهنگی و فراغتی به نام صدرالدین عینی محصلین مکتب و دانشگاه و ساکنان ناحیه رودکی دسترخوان عیدانه افروختند. گروه هنرمندان با سرود و رقص‌های عیدانه طبع حاضرین را بالیده می‌گرداندند. نوروز خصوصیت‌های خودش را دارد که در دیگر عیدها دیده نمی‌شود. مثال سومنک‌پزی، هفت شین در این ویدن هفت شین دارد. باز از هم تعامی از همه اساسیش سومنک که فقط زنها این را تیار میکنند. همسالات در تاجیکستان نوروز را 21 مارس تجلیل میکنند و بخشیده به آن یک قطار مسابقه های ورزشی از قبیل بزکشی و گشتینگیری، بندکشی و کپ جنگ و دیگر بازی های مردمی دایر میکنند. در مسابقه کلان بزکشی که در شهر حصار برپا شد، ده‌ها چاوانداز از تمام کشور برای افکامشینه و دیگر تحفه‌های گران ارزش میان هم سبقت کردند. همچنین در این روز در نوروزگاه پایتخت مسابقه جمهوریوی عاید به گشتین ملی برگزار شد که در آن ده‌ها ورزشکار از کشورهای جهان اشتراک نمودند. میدانداران اساسی مسابقه به شبهه ورزشکاران تاجیک بودند که برای این روز تمام سال تیاری دیدند. حمید فامان پرزیدنت فدراسیون کورش در آسیا بار اول است که به تاجیکستان می آید و میگوید گشتینگیری ورزشکاران تاجیک برایش خیلی پسند است. They have small difference between this one and Kurash. They have some difference because it is original. This original from Tajikistan. Kurash is national now. They have some difference. تنتنه‌های نوروزی دوام هفته در تمام شهر و نواحی تاجیکستان ادامه خواهد کرد. مردم برای بالیدروحی خود با اهل عائله به تماشا و تجلیل این جشن ملی به باغ‌های فرهنگی و فراغتی کشور می‌روند. امام علی سعیدزاد از جفلوس.